جنگنده صاعقه یکی از مهمترین دستاوردهای صنعت هوایی نظامی ایران در سالهای اخیر است. این جنگنده که در نگاه اول شباهت زیادی به جنگنده آمریکایی F5 دارد، در حقیقت یک پروژه توسعه یافته بر اساس این جنگنده به شمار می رود. اما آیا صاعقه صرفاً یک کپی از F5 است یا چیزی فراتر از آن؟ برای پاسخ به این سوال باید نگاهی عمیق‌تر به روند طراحی، توسعه و توانمندی‌های این جنگنده بیاندازیم. در دوران قبل از انقلاب اسلامی، ایران یکی از بزرگترین مشتریان جنگنده‌های آمریکایی بود و نیروی هوایی ایران تعداد زیادی جنگنده F5 را در اختیار داشت. اما پس از پیروزی انقلاب اسلامی و اعمال تحریم‌های تسلیحاتی، ایران با مشکل تأمین قطعات و نگهداری‌های جنگنده‌های خود مواجه شد. این مسئله باعث شد که متخصصان ایرانی به فکر بومی‌سازی این هواپیماها بیفتند. تجربه مهندسان ایرانی در تعمیر، نگهداری و حتی ارتقای جنگنده‌های موجود سرآغازی برای تولید یک نمونه بومی بود. جنگنده صاعقه در دهه 1380 معرفی شد و در ابتدا به عنوان یک نسخه ارتقا یافته از F5 شناخته می‌شد. اما با گذشت زمان مهندسان ایرانی تغییرات قابل توجهی در آن ایجاد کردند که این جنگنده را از نمونه اولیه آمریکایی متمایز می‌کرد. یکی از مهمترین تغییرات ظاهری در صاعقه استفاده از دو سکان عمودی بود که آن را از F5 متمایز می‌کرد. این طراحی پایداری پروازی بیشتری به جنگنده می‌بخشید و آن را برای مأموریت‌های مدرن مناسب‌تر می‌کرد. جنگنده صاعقه به عنوان یک هواپیمای رهگیر و تهاجمی سبک طراحی شده است. این جنگنده از موتورهای مشابه F5 استفاده می کند، اما با بهینه‌سازی هایی که در سامانه های اویونیک و تسلیحات آن انجام شده، قابلیت های رزمی بهتری نسبت به نمونه اولیه دارد. از جمله ویژگی‌های مهم صاعقه می‌توان به مواردی نیز اشاره کرد. سیستم‌های الکترونیکی و راداری این جنگنده به روز رسانی شده‌اند تا امکان شناسایی و هدفگیری دقیق‌تر دشمن را فراهم کنند. صاعقه قادر به حمل انواع بمب‌ها، راکت‌ها و موشک‌های هوا به هوا و هوا به زمین است. طراحی آیرودینامیکی این جنگنده آن را به یک پلتفرم مناسب برای نبردهای هوایی تبدیل کرده است. اگرچه صاعقه بر پایه F5 ساخته شده، اما تفاوت‌های آن با مدل اصلی غیرقابل انکار است. مهمترین تفاوت‌ها عبارتند از استفاده از دو سکان عمودی. برخلاف F5 که یک سکان عمودی دارد، صاعقه از دو سکان عمودی بهره می‌برد که باعث افزایش پایداری پروازی و مانورپذیری بهتر آن می‌شود. بهبود سامانه‌های راداری و اویونیک. صاعقه از سیستم‌های بومی سازی شده بهره می‌برد که امکان کشف و درگیری با اهداف را افزایش می‌دهد. بهره‌گیری از فناوری‌های داخلی. برخلاف F5 که کاملا وابسته به قطعات آمریکایی است، صاعقه با قطعات تولید داخل ساخته شده است. صاعقه به عنوان یک جنگنده سبک می‌تواند نقش مهمی در عملیات‌های دفاعی و تهاجمی ایفا کند. این جنگنده برای مأموریت‌های رهگیری، پشتیبانی نزدیک هوایی و مقابله با تهدیدات هوایی طراحی شده است. همچنین به دلیل بومی بودن، هزینه نگهداری و عملیاتی آن نسبت به جنگنده‌های خارجی کمتر است که این موضوع یک مزیت بزرگ برای نیروی هوایی ایران محسوب می‌شود. با وجود پیشرفت‌های قابل توجه، صاعقه همچنان با برخی محدودیت‌ها مواجه است. یکی از مهمترین چالش‌ها موتورهای این جنگنده است که همچنان به نمونه‌های قدیمی F5 وابسته هستند. اگرچه ایران تلاش کرده تا برخی قطعات این موتورها را بومی سازی کند، اما ساخت یک موتور کاملا جدید همچنان یک چالش بزرگ محسوب می شود. علاوه بر این، نبود رادارهای مدرن و سامانه‌های جنگ الکترونیک پیشرفته یکی دیگر از محدودیت‌های این جنگنده در مقایسه با جنگنده‌های نسل چهارم و پنجم امروزی است. با توجه به روند توسعه صنایع هوایی ایران، احتمال دارد که نسخه‌های پیشرفته‌تری از صاعقه در آینده معرفی شوند.
برخی گزارش‌ها نشان می‌دهند که ایران در حال کار بر روی مدل‌های جدیدتر با موتورهای قدرتمندتر، رادارهای پیشرفته‌تر و قابلیت‌های جنگ الکترونیک بهبود یافته است. همچنین تجربه حاصل از ساخت صاعقه احتمالاً به توسعه جنگنده‌های بومی دیگر مانند کوثر و پروژه‌های آینده کمک خواهد کرد. در نهایت میتوان گفت که صاعقه یک نسخه تکامل یافته از F5 است، اما نمیتوان آن را یک جنگنده کاملا جدید دانست. این جنگنده با بهینه‌سازی‌های انجام شده توانسته برخی از محدودیت‌های F5 را برطرف کند و به یک گزینه عملیاتی برای نیروی هوایی ایران تبدیل شود. با این حال برای رقابت با جنگنده‌های مدرن امروزی نیاز به توسعه بیشتر در حوزه موتور، رادار و جنگ الکترونیک احساس می‌شود. در مجموع صاعقه یک گام مهم در راستای خودکفایی دفاعی ایران محسوب می شود و می تواند زمینه‌ساز تولید جنگنده‌های پیشرفته‌تر در آینده باشد. توسعه صنعت هوایی نظامی ایران همواره تحت تاثیر تحریم‌های بین‌المللی بوده است، اما این محدودیت‌ها باعث نشده که ایران از تلاش برای ساخت جنگنده‌های بومی دست بکشد. در واقع پروژه صاعقه نشان دهنده عزم ایران برای خودکفایی در حوزه صنایع دفاعی است. یکی از مهمترین نکاتی که باید به آن اشاره کرد، تأثیر این جنگنده بر توان بازدارندگی کشور است. هرچند صاعقه در برابر جنگنده‌های نسل پنجم مانند F-35 یا سوخو 57 حرف زیادی برای گفتن ندارد، اما همچنان میتواند در نبردهای منطقه‌ای و در مقابله با تهدیدات هوایی نقش مهمی ایفا کند. از سوی دیگر تولید صاعقه به مهندسان ایرانی این امکان را داده که تجربه بیشتری در زمینه طراحی و ساخت هواپیماهای جنگی کسب کنند، تجربه‌ای که میتواند در پروژه‌های آینده مفید باشد. نکته دیگر درباره جنگنده صاعقه توانایی تولید انبوه آن است. برخلاف برخی جنگنده‌های پیشرفته که وابستگی زیادی به قطعات خارجی دارند، صاعقه تقریباً به طور کامل در داخل کشور تولید می‌شود. این موضوع باعث می شود که در صورت نیاز ایران بتواند به سرعت تعداد بیشتری از این جنگنده را وارد خدمت کند. علاوه بر این، نگهداری و تعمیر صاعقه نسبت به جنگنده‌های مدرن آسان‌تر است، چرا که قطعات و زیرساخت‌های آن در داخل کشور موجود است. با وجود تمامی این پیشرفت‌ها، ایران همچنان نیاز دارد که در زمینه فناوری‌های هوانوردی سرمایه‌گذاری بیشتری انجام دهد. یکی از مهمترین گام‌هایی که باید برداشته شود، توسعه موتورهای بومی قدرتمند است. در حال حاضر، وابستگی به موتورهای قدیمی یک نقطه ضعف برای جنگنده‌های ایرانی محسوب می‌شود. همچنین تجهیز صاعقه به رادارهای پیشرفته‌تر و سیستم‌های جنگ الکترونیک می‌تواند به طور قابل توجهی توان‌های رزمی آن را افزایش دهد. در مجموع، صاعقه یک نقطه شروع مهم برای صنعت هوافضای ایران است. این جنگنده نشان می‌دهد که ایران توانایی طراحی و تولید هواپیماهای رزمی را دارد و می‌تواند در آینده مدل‌های پیشرفته‌تری ارائه کند. اگرچه صاعقه هنوز فاصله زیادی با جنگنده‌های مدرن جهان دارد، اما بدون شک راه را برای پیشرفت‌های بعدی در این حوزه باز کرده است. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.